پیرزن تنهایی بود. بیبی زهرا یخچال نداشت. شاید پول نداشت. یا شاید احساس نیاز نمی کرد. آن وقتها کسی زیاد گوشت و آذوقه تو یخچال نمی گذاشت. اگر پول داشتن روزانه می خریدن، غذایی می پختند و خلاص. بیبی مثل خیلی ها برای آب خنک کوزه داشت. اما آب یخ خیلی دوست داشت. به قول خودش جگرش حال می آمد با آب یخ. دم غروب راه می افتاد می آمد خانه ما و موقع رفتن یک قالب بزرگ یخ می گرفت و می رفت. حواسمان نبود این یخ گرفتنها بهانه‌ای بود برای درآمدن از بیکسی، برای شب نشینی و کوتاه کردن شب‌های تنهایی. توی جایخی یخچالمان یک کاسه داشتیم که اسمش کاسه بیبی زهرا بود. در خانه اگر باز بود بی در زدن می آمد تو و اگر سر شام بودیم فوراً یک بشقاب هم می آوردیم برای او. بابا رفیق بود. برایش شال گردن و جوراب پشمین می بافت و باهاش که حرف می زد توی هر جمله یک ننه می گفت. یک شب تابستان مهمان داشتیم و توی حیاط جمع بودیم. بیبی زهرا پرده را کنار زد و آمد تو. بچه فامیل که از ورود یکباره یک پیرزن کوچولوی موهنایی ترسیده بود، جیغ زد و گریه کرد. ننه به بچه آب نبات داد، اما بچه نگرفت. بیشتر جیغ زد. بچه را آرام کردیم و فوراً کاسه یخ بیبی را از توی جایخی آوردیم. بابا وقتی قالب یخ را می انداخت توی زنبیل بیبی آرام گفت ننه از این به بعد در بزن. ننه مکث کرد. به بابا نگاه کرد. به ما نگاه کرد و بعد بی حرف رفت. و بعد از آن دیگر بیبی زهرا پی یخ نیامد. کاسه اش ماند توی جایخی و روی یخش یک لایه برفک نشست. یک شب کاسه را برداشتیم و با بابا رفتیم در خانه ننه. در را باز کرد. به بابا نگاه کرد. گفت دیگه آب یخ نمیخورم ننه. آب تو کوزه هم خوبه. نگاهش به بابا غریبه شده بود. شبیه مادری شده بود که بچه هایش بی هوا برده باشنش خانه سالمندان. او توی خانه ما کاسه داشت، بشقاب داشت و یک پسر، یک در آهنی، یک در نزدن و حالا حرف پدر ننه را پرت کرده بود به دنیای تنهاییش و فهمیده بود که این پسر برای او پسر نمی شود. بیبی یک روز داغ تابستان مرد. توی تشییع جنازه اش کاسه یخ ننه را انداختیم توی کلمن و بابا قد یک پسر مادر مرده اشک ریخت و مدام آب یخ خورد. یادمان باشد یک حرف، یک عکس‌العمل، یک نگاه کولاک می کند گاهی. کاسه یخ بهانه عشق و مهربانی بود. خدا می داند که کاسه یخ هر کدام از ما کی، کجا، در یخچال دل چه کسانی 1000 بار برفک گرفت و شکست و پرت شد و دیده نشد. یا بگذاریم آدم‌ها آب کوزهشان را بخورند، یا اگر آب یخی بهشان دادیم دیگر ازشان دریغ نکنیم.